تمرین 4. Exercise 4. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. ا A. هزار هزار. هر هر. ابرها ابرها. آنها آنها. ابا ابا. ب ب. به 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 به. اداره اداره. تازه تازه. ژنده ژنده. آه آه. راه راه. ظاهر ظاهر. آهن آهن. دهنه دهنه. حرارت حرارت. حاضر حاضر. حائز حائز. طراح طراح. م م. م م. من من. ما ما. بزم بزم. رزم رزم. منع منع. مرض مرض. مرام مرام. امارت امارت. مرحمت مرحمت. احترام احترام. همهمه همهمه. ماه ماه. مهمان مهمان. نامه نامه. حمام حمام. ق ق. قرائت قرائت. قند قند. قطعه قطعه. قطع قطع. براق براق. قناد قناد. برق برق. مغز مغز. غذا غذا. غذا غذا. داغ داغ. تقاضا